سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. به کانال نسی کوکینگ خوش اومدین. امیدوارم از آموزش این قسمت لذت ببرین. خب بریم یه کباب ترش خوشمزه درست کنیم. مواد لازم: سبزی ریحون و نعنا، یه مقدار لازم، پیاز یک عدد رنده شده، ربع انار یک قاشق غذاخوری، یک و نیم قاشق غذاخوری، زعفرون به مقدار لازم، گوشتم که گوشت گوساله است 300 گرم. این غذا رو برای 2 نفره. ولو پودر سیر، 2 قاشق مربا خوری. همه مواد رو هم قاطی کردم. البته به جز نمک رو نمیزنیم چون گوشت رو سفت میکنه. حالا آخرین کار که خواسته بپزیم نمک رو اضافه. بعد گوشت رو الان اضافه میکنیم. اینو 12 الی 24 ساعت داخل یخچال میذاریم تا خودش رو بگیریم. مواد بره تو خورد گوشت. خب اون موادمون از توی یخچال در آوردیم. تقریبا 12 ساعت گذشت. و دیگه نمیخوام بزنیم داخل سیخ‌های اینجوری چوبی و دیگه ببریم. ما به نوعی نمک زدیم. حالا بشین داخل مایتابه یکم با روغن داغ میکنیم و یا میکنیم. خب اینا رو ما چیندیم داخل مایتابه، میذاریم به طرف ملایم تا داغ میکنیم. خب این هم از کباب ترش ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. نظراتتون حتما برام کامنت کنین. لایک و سابسکرایب یادتون نره.